این سوال میگه یک ذره‌ای حرکتش رو به صورت حرکت روی یک منحنی با معادله x برابر با 10⁻25 تی به اضافه 1⁻75 تی 2 منهای 45 تی 3 و همینطور در جهت y با این معادله حرکت این ذره داره حرکت میکنه و این مسئله از ما میخواد که مقادیر مربوط به v سرعت و بردار سرعت، شتاب و بردار شتاب، جهت بردار یکه مماسی و عمودی و مقدار در اصل شتاب مماسی و شتاب عمودی و شعاعی که این منحنی روی اون در حال حرکت هست در نقطه که در حال حرکت هست روی منحنی و همینطور میزان در اصل سرعت زاویه‌ای رو به دست بیاریم. خب برای ضمناً در لحظه t مساوی 3.25 ثانیه هم این مقادیر رو به دست بیاریم. خب مقادیر x و y رو من ابتدا می نویسم. مقادیر x رو رابطهش رو داریم، x هست 10⁻25 تی به اضافه 1⁻75 تی 2 منهای 45 تی 3. این مقدار x هست. خب اگر از حرکت در جهت x مشتق بگیریم، x دات میشه 10⁻25 به اضافه 2 ضرب در 1⁻75 که میشه 3.5 به اضافه 3.5 تی منهای 45 ضرب در تی 3 که میشه منهای 1⁻35 تی 2 و اگر باز هم مشتق بگیریم x دبل دات میشه 3.5 منهای 2 ضرب در 1⁻35 که میشه 2.7 تی. این هم x دبل دات. اما در جهت برای حرکت در جهت y هم به همین ترتیب میتونیم مقادیر رو بنویسیم. y مقدارش هست 6⁻32 به اضافه 14⁻65 تی منهای 2⁻48 تی 2. خب y دات یا مشتق y میشه 14⁻65 منهای 2 ضرب در منهای 2⁻48 که میشه 4⁻96 تی و اگر مجدد مشتق بگیریم y دبل دات میشه منهای 4⁻96. خب مقادیر x دات و x دبل دات رو الان داریم. خب در لحظه t مساوی 3⁻25 رو میخواد حساب انجام بدیم براش، پس t رو در نظر میگیریم برای این رابطه ها. در همه این رابطه ها t مساوی 3⁻25. اگر این t رو در مقادیر x دات x دبل دات و y دات y دبل دات جایگذاری بکنیم، مقدار x میشه 36⁻3، مقدار x دات میشه 7⁻17 و مقدار x دبل دات میشه منهای 5⁻28. و اگر در مقادیر y جایگذاری بکنیم، y مقدارش میشه 27⁻7، y دبل دات میشه مقدارش منهای 1⁻47 و y دبل دات هم که مقدار خودش رو داره منهای 4⁻96. خب این مقادیر x ها و v ها و همینطور مقادیر مربوط به مشتقاتشون. خب حالا میتونیم به راحتی بردار v رو بنویسیم. بردار v رو با توجه به x دات و x دبل و y دات می نویسیم. بردار a رو هم با توجه به
x دبل دات و y دبل دات میتونیم بنویسیم. بردار v رو اگر بخوایم بنویسیم، بردار v میشه 7 ممیز 17 صدم، 7 ممیز 17 صدم در جهت i و منهای 1 ممیز 47 صدم، منهای 1 ممیز 47 صدم در جهت j. این میشه بردار v که از ما خواسته. این بردار v. اگر مقدار v رو بخوایم پیدا کنیم یا اندازه سرعت رو در این لحظه بخوایم حساب کنیم، خب میشه رادیکال 7 ممیز 17 صدم به توان 2 به اضافه ترم دوم به توان 2 1 ممیز 47 صدم به توان 2. پس مقدار v رو میتونیم به دست بیاریم. مقدار v میشه 7 ممیز 15 صدم میلیمتر بر ثانیه. بریم سراغ a. پس مقدار v و اندازه سرعت v به دست بریم سراغ بردار a. بردار a به چه شکلی هست؟ بردار a هست منهای 5 ممیز 28 صدم، منهای 5 ممیز 28 صدم i و منهای 4 ممیز 96 صدم j. این هم بردار a. خب اندازه a رو اگر بخوایم پیدا کنیم در این لحظه، اندازه a میشه 5 ممیز 28 صدم به توان 2 به اضافه 4 ممیز 96 صدم به توان 2. علامت های منفی از بین میرن چون داریم توان 2 میگیریم ازش. پس مقدار a رو اگر حساب کنیم میشه 7 ممیز 24 صدم میلیمتر بر مجذور ثانیه. این هم مقدار a. اما بردار یکه، پس مقدار a و اندازش به دست میاد. بردار یکه در جهت t یا مماسی با توجه به بردار سرعت به دست میاد، چون سرعت مشخص میکنه که قطعه یا جسم داره در چه مسیری حرکت میکنه. پس من برای حساب کردن بردار t یا بردار مماسی به این شکل عمل میکنم، میگم بردار t برابر هست با بردار سرعت v که جهت داخلش هست تقسیم بر اندازه v. خب بردار سرعت v، چون سرعت همیشه مماس بر مسیر حرکت قرار داره، بردار v رو داریم 7 ممیز 17 صدم، 7 ممیز 17 صدم تقسیم بر اندازش، اندازه v 7 ممیز 15 هست، 7 ممیز 15 صدم i و منهای قسمت دوم 1 ممیز 47 صدم تقسیم بر 7 ممیز 15 صدم j. میتونیم بردار ET رو به این شکل به دست بیاریم. بردار ET میشه ممیز 981 هزارم i منهای ممیز 1957 صدم j. این هم بردار ET. بردار EN رو اگر بخوایم در نظر بگیریم، خب هر مسیری که ما داشته باشیم در جهت مماسی EN بردارش عمود بر T خواهد بود. پس من برداری که بردار یکی که عمود بر ET باشه رو میتونم به راحتی الان بنویسم. برای اینکه بایستی ضرب داخلی دوتا بردار ET و EN بشود 0. خب میتونم به راحتی این دوتا آیتم رو جابجا کنم و یکیش رو منفی بکنم. یعنی میتونم بنویسم بردار EN برابر هست با منهای ممیز 1957 صدم i 1957 صدم i منهای ممیز 981 صدم j. جای این دوتا رو عوض کردم و یکیش رو علامتش رو تغییر دادم. این هم بردار EN. پس بردار ET، بردار یکه و EN هم مشخص شد. بریم سراغ بردار شتاب مماسی AT. برای بردار شتاب مماسی یا AT، برای بردار شتاب مماسی یا AT میتونیم بنویسیم AT برابر مقدار شتاب مماسی برابر هست با حاصل ضرب داخلی بردار شتاب که بردار شتاب رو اینجا داریم. یعنی میشه به این شکل، من رابطهش رو هم بنویسم، AT برابر به حاصل ضرب داخلی بردار A در بردار یکه ET که اینجا به دست آوردیم. پس بردار A رو در بردار یکه ET که به دست بیاریم، اندازه ضرب داخلی بکنیم، اندازه شتاب رو در جهت T میتونیم به دست بیاریم. خب بردار A رو داریم، مقدارش رو داریم منهای 5 ممیز 28 صدم I منهای 4 ممیز 96 صدم J.
بردار ای تی رو هم اینجا دارم، پس ضرب داخلی میکنم در ممیز 980 و 981 آی منهای ممیز 1957 صدم جی. اگر ضرب داخلی رو انجام بدیم مقدار آیتی یا شتاب مماسی میشه منهای 4.2 میلیمتر بر مجذور ثانیه. این مقدار آیتی. حالا اگر بردار آیتی رو بخوایم، خب مقدارش رو داریم، جهتش رو هم داریم، پس من میتونم اینجا بردار آیتی رو بنویسم. بردار آیتی میشه مقدار بردار ضرب در جهت بردار. خب مقدار بردار رو دارم منهای 4.2 در بردار ایتی هم که میشه ممیز 981 آی منهای ممیز 1957 جی. پس بردار آ رو اگر بخوایم پیدا کنیم اندازش رو ضرب در بردار یکی جهتش کردم. مقدار آیتی رو اگر حساب بکنیم میشه منهای 4.12 آی به اضافه ممیز 822 جی با مقدار دیمانسیون میلیمتر بر مجذور ثانی. این مقدار آیتی، بردار آیتی. بردار آی ان رو هم به همین ترتیب میتونم بنویسم. بردار آی ان رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، خب میشه مقدار بردار آ که داریم اینجا ضرب داخلی در جهت ای ان. خب مقدار آ رو دارم اینجا منهای 5.28 آی منهای 4.96 صدم جی ضرب داخلی بشه در جهت ای ان. جهت ای ان رو اینجا دارم منهای ممیز 1957 آی منهای ممیز 981 جی. مقدار شتاب در جهت ان یا جهت عمود به دست میاد، میشه 5.9 میلیمتر بر مجذور ثانی. اگر بردار آی ان رو بخوام پیدا بکنم میشه مقدار آی ان ضرب در جهتش. خب مقدار آی ان رو اینجا به دست آوردیم 5.9 در جهت ای ان. جهت ای ان رو اینجا داریم منهای ممیز 1957 آی منهای ممیز 981 جی. این مقدار رو اگر ضرب بکنیم مقدار آی ان، بردار آی ان میشه منهای 154 آی منهای 154 آی منهای 5.78 صدم جی میلیمتر بر مجذور ثانی. این هم مقادیر آ. خب اگر بخوایم مقدار رو یا شعاع انحنای منحنی رو به دست بیاریم، اون رو باید چیکار کرد؟ خب ما منحنی داریم که تی در هر لحظه مماس بر اون هست و ان هم عمود بر اون هست. ان روی جهت رو قرار داره. خب میتونم از رابطه آی ان استفاده کنم. آی ان یا شتاب به سمت مرکز هست V2 تقسیم بر رو یا شعاع دوران. خب آی ان رو مقدارش رو داریم 5.9. پس میتونم بنویسم 5.9 برابر هست با V2 سرعت به توان 2. سرعت رو داریم 7.15. پس میشه 7.15 به توان 2 تقسیم بر رو. از این رابطه میتونیم رو به دست بیاریم. رو مقدارش یا شعاع انحنا مقدارش میشه 9.57. اگر بخوایم در اصل شتاب زاویه در اصل بخوایم سرعت زاویه‌ای رو به دست بیاریم، چون صورت سوال از ما خواسته که سرعت زاویه‌ای رو هم به دست بیاریم. مقدار رو به دست آوردیم، مقدار بتا دات یا سرعت زاویه‌ای رو هم میخواد به دست بیاریم.
سرعت زاویه‌ای از چه رابطه‌ای پیدا میشه؟ برای سرعت زاویه میتونیم از رابطه v استفاده کنم. v برابر هست با رو اومگا دات، رو اومگا یا رو تتا دات به اصطلاح. خب میتونم مقدار اومگا رو یا مقدار بتا رو ضرب در بتا، چون صورت سوال این مقدار رو با بتا دات مشخص کرده، رو بتا دات به دستش بیارم. v برابر هست با رو بتا دات. خب v رو سرعت رو داریم، مقدارش هست، مقدار سرعت رو اینجا داریم 7/15. پس به جای v میذارم 7/15. 7/15. مقدار رو یا شعاع انحنا رو در قسمت قبل به دست آوردیم، برابر با 9/57 ضرب در بتا دات. خب میتونیم بتا دات رو از این رابطه به دست بیاریم. بتا دات یا سرعت زاویه‌ای میشه -785 رادیان بر ثانیه. این هم مقدار بتا دات.